السلام علیکم و رحمت الله و برکاته استاد. علیکم سلام و رحمت الله و برکاته. استاد خسته نباشید، آوازتون خسته نباشد. سلامت باشید رحمت. استاد یک سوال و یک خواهش داریم. سوال چنین است که استاد، یکی از ریلز های اینستاگرامتون که استاد به یک برادر فرستاده بودیم و در همون جا درباره استغفار میگوید و میگوید که کمبغلی و بیپولی مثل حکمت دارد و میگوید که خداوند اگر ثروت زیاد به بنده اش دهد به کافری دست میزند بنده. البته این سخن یعنی ان من عبادی من لا يصلح ایمانه الا بالغنى. ابن الجوزی آوردیان این حدیثی دراز بوده سازیر در کتابی و مجموع الفتاوا میگن که قد یکون الفقر لبعض الناس انفع من الغنى. گاه ها برای بعضی آدم ها کمبغلی بهتر از فایده از بایگری. الغنا انفع للآخرین. اونایی که بای شدن برای اونها بایگری فایده ناکتر است. كما تكون الصحة لبعض انفع كما في الحديث الذي رواه البغوي. و بعضی آدم ها سلامتی فایده دارد، برای بعضی آدم ها بیماری. خیلی که بغوی این حدیث رو روایت کرده است. ذکر حدیث سابق. اکن الله تعالی هم در سوره شورا میگه که لو بسط الله رزق لعباده لبغوا فی الارض. اگر الله تعالی رزق برای مردم وسیع کشاید لبغوا فی الارض، اینو در روی زمین طغیان میکنن، ظلم میکنن. ولکن ينزل بقدر ما یشاء انه بعباده خبیر بصیر. سوره شورا آیه 27. لیکن الله تعالی بقدرین به یک اندازه رزق نازل میکنه، چون الله تعالی به بندگانش خبیر است و بصیر هست، بینا هست، میداند بندگانش. لیکن این طبیعتی آدمی است. رآه استغنى. وقتی که انسان دید که بی حاجت شده است، پولدار شده است، رآه استغنى، بی حاجت که شده است، طغى، از حد و حدود میگذرد. لکه گپ زنیش، راه گردیش همش تغییر مییابد. این چیزا همش اصلا فشرده سخنهای الله و رسولش است. پیامبر صلی الله علیه و سلم من الفقر اخشى علیکم، من برای شما از کمبغلی نمیترسم، من از شما از بایگری میترسم. بایگری شما رو به هلاکت میرساند. خیلی که پیشینه‌های به هلاکت رسانید، یعنی به هلاکت رسانید یعنی برده به کفران نعمت و به کفران خود الله تعالی برده رسانیدنش ممکن. وقتی که فرعون به نهایت بی حاجت شد گفت که انا ربکم الاعلی، من گفت پروردگار شما، پروردگار عالی ترین شما منم. سببش این که از همه انواع ملک و مال دنیا داده شد. داد مر فرعون را 100 ملک و مال، تا بکرد او دعوی عز و جلال. داد او را جمله ملک این جهان، حق ندادش در رنج و اندوهان. تمام مال ملک داده بود. آخرش من پروردگار شما این من هستم، من عبادت کنم. حتی دخترانش هم وقتی که یک موشانه کنکش موش شانش افتید و نام الله گرفت و مقصدت پدری منه در نظر داری گفت. ثانی گفت که نه، گفت من پدری تو را دارم، من آن ذاتی که پدری تو را آفریده است. الهی پدری تو و الهی من و تو هست، الله در نظر دارم. و خبر رسان بعد اینم به آتش پرداخت. خلاصه یعنی در قرآن و سنت آمده هست که بایگری برای بعضی بندگان احتمالی از دین برآمدنش و لیکن احتمال زیادی طغیان رفتنش هست. یعنی وقتی که پولداری کلام شد از حد از خود میرد. این چیزی طبیعتی آدمی هست. خاصتا بعضی آدم ها پولداری رو برداشت کرده نمیتونند، یعنی 1000 نصیحت کنیدم نمیتوند اداره کرده، خودش گم میکند. این معلوم است.